یه درختر همه چند زرد دیده. خب سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. از این بعد تصمیم گرفتم که دیگه از اون قرصا استفاده نکنم، چون واقعا هم بیحالم کرده و هم حس میکنم خوابم میاد در طول روز و انرژی هیچ کاری رو ندارم. حالا هم امروز میخوام درباره یه چیز از فرهنگ‌های عجیب مردم اشایه باتون حرف بزنم که شاید براتون جالب باشه. فرهنگی که داخل منطقه لرنشین رایجه. وقتی دعوای صورت میگیره و در اون کشته رخ میده، حالا چند تا از ریش سفیدان دور هم جمع میشن و یک دختری از خانواده مقصر رو به خانواده مقتول میدن که به پسرشون یا یکی از فامیلاشون ازدواج کنه، که از این به بعد دیگه دعوایی رخ ندن. حالا بعدا در این باره بیشتر باهاتون حرف میزنم و اگه تونستم داخل اینترنت کلیپ های از این قبیل واسه تون میذارم. خب درباره جستجوی زمین ازم سوال کردیم و متاسفانه امروز جمعه و همونطور که قبلا هم گفتم روزهای جمعه ادارات و مغازه ها بسته هستن و واقعا نمیتونم امروز زمین پیدا کنم. حالا زنگ زدم به برنامه هستش خرید فروش انجام میدم. زنگ زدم به چند نفر ولی متاسفانه با قیمت پیشنهادی من موافقت نکردن و معامله صورت نگرفت.
خب دوستان یه فرهنگ جمع هستش که میخوام با شما دوستان در جریانش بذارم. همونطور که گفتم در ویدیو قبلی گفتم یه خانواده هستش میشناسم که 12 تا دختر زاده ولد کردن و تا اینکه با امید اینکه یک پسر به دنیا بیان. حالا مردم عشایر وقتی میخوان امید داشته باشن و اینکه بعد از تولد یه دختری پسر به دنیا بیاد، اسم اون دختر رو میذارن دختر بس، دور بس، یعنی دیگه دختر کافی و ما پسر میخوان. و واقعا یه فرهنگ های عجیبی داخل این منطقه هستش که میخوام اونا رو با شما در میون بگذارم. حالا رفتم خونه در این فرهنگ ها بیشتر حرف میزنم. حال هوای پاییز واقعا واسه افسرده ها خوب نیست. افسردگی رو به نظر من بدتر میکنه. حس غمگین بودن با آدم دست میده. بعد از داره خسته میشه. پاییز همش بارونه است. تا به قول معروف چی میگن، رسیدن به حس برقی که میداند باد از هر طرف بیاید سرانجامش افتاده است. درباره همون فیلم بحثی که هست اون قدیم اتفاقی افتاد. حالا اگر لطف کنید اون قدیم که اتفاقی افتاد مثلا شهرامشین آدمای بزرگ و مثلا نشستن یه خونی بریدن، مثلا خونه قطع بستی کرده، مثلا طرف آقای سیختی میگه آقا دکتر کنه بده مثلا پسر طلبکار، دکتر بدهکار دانه پسر طلبکار ده کاغذی بین این مثلا این طلبکار و بدهکاری گرفته با هم کناری اومدن، مثلا از آرام ای بردش آقا سیختی حالا از سرباره یه چیزی هم از آفی داشت هم میدایم زمینی مثلا گوسفندی پولی چیزی هم میدایم علاوه ایچه دروخته ایدان یا خود زمین و پول میدان. بله علاوه از این مثلا خون حسابی کردن دکتر نصف خون حسابی کردن. قدیم شرعاً اینطوری مثلا خون کامل حسابی کردن، دکتر نصف خون که حسابی کردن بلکه که هم مثلا گاو و گوسفند و زمین و مثلا هر طرف هرچی داشت ایدا اینجوری رسمه. ولی الان نه، دادگاه امروز ایگو مثلا پولی هست آقا طرف آقا چند میلیارد پول از آره میبره تو دادگاه ایگو آقا بیا پولی آقا نپرداخت. اینجوریه درسته؟ توی دوره وقتی یه سوالی بود دو روز جمعه که حالا رفتیم اون خونه طلبکار تو باش رفتاری کردن. خب بسته‌ای به خود آدم خودش داشت. ببینی مثلا طرف بعد میگه مثلا اون کسی که این دختره بهش داده این با دختر خوب مهربان مثلا زندگی کردن، رفت مثلا با هم برخوردشون خوبی رفت بدشین و از آرام صحبت کنن. یکی هم دیدی مثلا بدرفتاری میکرد تو مثلا این دختر تو بده مثلا دختر بدهکاری مثلا خدای خین به من گرفته بدهکار بی مثلا برخورد بدی که مثلا طرف بسته‌ای به خانواده داشت و مثلا شوهر و زن چجور آدمی بود
بعضی ها اینجوری دیدن، بعضی ها هم اینجوری دیدن. حالا این منطقه هم فکر کنم هنوز همسه بس دوستان هم داره درسته؟ البته مثلا یه خونه یه دایی داشتم یه چند سال پیش می توی انقلاب مثلا یه فامیلای داشتن و من یه زمینی داشت الکی مثلا به خاطر زورگویی این فامیلا خودش هم دیدن یه تا 3 نفر بود و من خونش جذابی مثلا خونش تو همون زمین جذابی و من مثلا مزاهم شوبیدم که خون منظور درست کنیم همین جفت خونه است و با یک زمین مال منه که مال کشاورزی نه هر کشاورزی کنم مثلا زمین به جوری خودمه خودم مثلا زمین مثلا درست کردم هیچ محل ننایم باش درگیری کردن مثلا سر صدا و اینا و دعوا کردن و خشتنها به اینا دست نفر اذیتش کردن و اینا رو ناراحت شده عمل شیطان ری تفنگی داشت تو خونه برداشتش و از آرام آمد با تفنگ حالا که شا 3 نفری مخزورم نمیره 2 نفر جنگ کنه میشه منم زیدین اذیت کردین با تفنگ یعنی را تفنگ برداشت دخترش همراهش دختر اون طرف همراهش بی موقعی که اسلحه نگیره و طرفش اما دختر رو مثلا تو صورت باباش دختر زنه دختر اربعین دختر زی مثلا تیراندازی که برای پدرش دختر اومد جلوش قسمت دختر از مثلا زن از بین بعد انو دختر شداد به جای دختر خیم دختر یه مقداری هم زمین داشت دادش یه مقداری یه 30 تا گوسفند داشت بردشون خیلی مثلا تا 5 هم دولتی رو مثلا اینجوری آقای سختی گم انو دو بارته صحبتون تازه خدمت تشکیل نگم یه خانواده بینی با مثلا یه زن بدهکار دختر بدهکار خوبه یه کسی بینی نخود همون دختر دایی ندا به همون یا مثلا که دختر شکوش الان مثلا از آرام باش نساختن با این دختر داییمان نساختن دعوا کردن عجب پسری هم داشت هنوز دوبارتر اومن از آرام به هم ایزدن اومن ردن از آرام معذر و آقای سختی دولت و دادگاه و معذر و آقا ما یه دختر نمی پاییم و یه پسری هم داره الان از دارم هنوز دوبارتر دایی همون زمینی که به او آقا داد و جایست که مثلا سر دخترش داد و دیگه تلخون الان اون زمین گره برای مریه از او آقا گرفتش برای مریه قانون نا براش و مریهش طلب شه به خاطری که طلاق شکوبون مریهش طلب شه از نظر قانونی درسته بدهکار بی دادش از جای خین الان که میخواد طلاقش بی باید مریهش پس بدی دولتی طوری بدهکارش که هنو همون زمینه هنو پس داد دختر هنو داد به یه نفر دیگه از دارم ازدواج که اینه به یه پسر یه دختری داره مثلا اینجوری هست حالا که خدمت تشکیل کنم حالا تو اینجا که اطلاع داریم یه چی هم حسش کن دواربس حالا اسم دواره میشن دواربس جزء خاصی داره دواربس اسم مثلا طرف دختر شه مثلا اسمش یعنی دواربس این دوار زیاد داره مثلا به امیدی که پسر داره اینا دواربس چیزای طوری مثلا لریاتی تو مثلا رسم و رسومات محلی مثلا تو اشایری خمون هم اینجوری هست طوری مثلا اساس 4 تا 5 تا دوار داره یکیش یعنی دواربس یعنی اگه خدا دیگه بس دختر به من نده همچنان چیزی هست پسری اگر دخترها دیگه 4 5 تا یه مثلا پسری خون یه از این بیشتر یه بیشتر به من همچنان چیزی اگه دوار بس همچنان حس هم حسی که تو محل خمون همه جایه در خدمتیم حالا الان این روزگار خود دادگاه هر کس تصادفی کنه هر کس بدهکاری بود هر کس طلبکاری بود یه رکی قانون رو پولی هست یه اصلا دختری فلانی بیستاری در کار می دادگاه زنه آقا و نرخ مثلا چون مایی مثلا هر دارم بیان پشتی خونش چقدره مثلا تو ماهای مثلا ماه روزه یا تو ماه شعبان یا تو ماه مثلا همچنان تو ماه محرم مثلا هر خونی نه یه جوری مثلا مناسبه در خدمتیم حالا دیگه نمیدونم مورد پسندتونه
یه پوسی امتحانی بود خیلی تو رسم و رسومات محلات شمون و اشایری ها اینجوری ماله انشاءالله موفق بشی قبول بشی تو زندگی هم موفق و معیا بشی سلامتی بیاد بده سلامتی هم با خانواده کن انشاءالله همیشه صحیح و سلامت بزرگی کرد خدا نگهدار دست خدا زنده باش حالا شانسی جالب سیسه کلاه و شالش سبز رنگ. حالا اینو از نسل حضرت محمده و به خاطر همین کلاه و شال سبز پوشن که معلوم بود و مردم هم بهشون خیلی احترام میذارن و داخل ایران بهشون اون سید. خب دوستان واقعا تصمیم گرفتم دیگه از اون قرصا استفاده نکنم، از اون دارو استفاده نکنم. تو این چند روز کلا بدون انرژی هستم، سردرد و اینکه همیشه خوابم میاد موقعی که بیدارم، سردرد دارم و اینکه دلم میخواد میشه بخوابم. هیچ کدوم از کارهای امروز ما انجام ندادم. خب خدا رو شکر تونستم اون با پیرمرد حرف بزنیم و درباره اون سنتی که بهتون گفتم ازش سوالاتی بپرسیم. خب حالا برسیم سراغ سوالاتتون. خب نوشتین یک سوال برای زمان چی میتونه؟ در عروسی فقط عروس و داماد خوش میگذرانند. آنها کجا هستند؟ فقط در پایان عروسی ظاهر میشود. یعنی عروس و داماد ما داخل ویدیو نمیبینیم و بلکه فقط در آخر ویدیوها یعنی روز پایانی جشن عروسی اونا رو میبینیم و دلیل این کار چی میتونه باشه؟ خب مراسم عروسی، جشن عروسی داخل روستاها به این شکل که چند شب طول میکشه. حالا مراسم عروسی داخل خانه داماد برگزار میشه و داماد داخل اون جشن حضور داره و با بقیه میرقصه، ولی عروس خانم که از یک خانواده دیگر هستش اجازه نداره که وارد اون مراسم بشه. یه جورایی در فرهنگ ما عیبه که عروس در جشن خودش خوشحالی کنه، چون هم توهین میشه به اون خانواده عروس. فکر میکنن عروس بابت این قضیه خوشحاله که در خانواده خودش سختی زیادی کشیده و الان حس آزاد بودن میکنه و فکر میکنه الان زندگی بهتری داره. خب درباره معلم های زن سوال پرسیدین. بله وجود داره. در ایران نانوایی وجود دارد. در ایران نانوایی هم وجود داره. حالا ولی خب تایم مشخصی داره. ازدواج فامیلی هم یک امر طبیعی داخل کشور ایرانه و هیچ گونه مشکلی هم وجود نداره.
در مورد سایر کانال های اشعری صحبت کردیم که واقعا من نمیتونم به اونا پاسخ بدم. یه نفر نوشته امران دوست داری بیای روسیه؟ بله خب واقعا دوست دارم که به اون کشور برم. چرا روی تخت نمیخوابید؟ خب این 2 دلیل داره. یکی این که تخت خواب واقعا هزینه بالایی داره و دومیش هم اینه که ما از کودکی، از وقتی که به دنیا میایم عادت کردیم روی زمین بخوابیم و خودم به شخصه نمیتونم روی تخت بخوابم. حالا خاطر خوبی هم از تخت ندارم، چون یه بار از تخت افتادم پایین و صدمه دیدم. اینو تا به حال به بازار بزرگ تهران رفتی؟ نه، متاسفانه تا حالا به تهران نرفتم. خیلی از شهرها و استانهای ایران من رفتم، ولی خب متاسفانه هنوز فرصت اینو نداشتم که به شهر تهران برم. چرا امارات متحده عربی از کشور شما ثروتمندتر است؟ از لحاظ منابع طبیعی واقعا کشور ایران جزء ثروتمندترین کشورهای جهان هستش، ولی خب متاسفانه مسئولین فقط به فکر جیب خودشونه و تا میتونن اختلاس میکنن و پیگیر مشکلات مردم نیستن. وگرنه ایران نفت داره، گاز داره، بگم انواع معادن طلا، نقره، انواع سنگ ها رو داره، ولی خب متاسفانه در کشور من شایسته سالاری حکم نمی‌کنه. چرا مردها زنان را جلوی بچه‌ها کتک میزنند؟ نبینیم، اونو فیلمنامه هستش، بر اساس فیلمنامه دارن جلو میرن و همچین چیزایی رو به شما عزیزان نشون میدن. اینو چه سنگ سفیدی چشای میکوبند و شیر درست میکنن. متوجه نشدم این سوال دوست عزیزمون. آیا در کشور شما برابری بین زن و مرد وجود دارد؟ خیر، برابری وجود نداره. حتی اگر اینجوری حساب کنیم، مثال بزنم، دیه یک خانم نصف دیه یک مرد هستش. فکر کنید یک نفر، یک مرد، یک دختری رو به عمد به قتل برسونه و خانواده مقتول تقاضای قصاص کنه. حالا باید خانواده اون دختره نصف دیه رو به خانواده اون مرد پرداخت کنن تا قاضی حکم اعدام رو صادر کنه، چون بنا به قانون
ارزش یعنی دیه یک زن نصف دیه یک مرد هستش. هنوز زمین نخریدیم؟ نه متاسفانه. پیدا کردن زمین واقعا سخته، اونم بدون ماشین. من انشالله فردا ماشین رو تحویل میگیرم و یه منطقه روستا میرم تا بتونم داخلش یه زمینی پیدا کنم که در اون ساخت ساز کنم. خب چرا مردم در عروسی پول میدهند؟ فکر کنم اگر موافق هستین یک ویدیو درباره رسم و رسوم عروسی، جشن عروسی اختصاص بدم، یا از بزرگترا، ریش‌سفیدان و اونایی که سنشون از من بالاتر سوال بپرسیم و نظر اونا رو بدونیم. خب من چندین سوال پرسیدم ولی هیچ جوابی نگرفتم و نظر من چیز بدی نپرسیدم. حالا سوال: اگر بعد از دست دادن یکی از والدین برای فرزندان از طرف دولت کمک شود، یعنی تا سن 18 سالی مستمری پرداخت میکنند، چگونه چنین کمکی در روسیه داریم؟ خب تا سن 18 سالگی اگر کسی یتیم بشه، پدر خودش رو از دست بده، دولت از طریق نهادی به نام نهاد کمیته امام خمینی به اونا کمک میکنن. مثلا اگر داخل دانشگاه میخوان ثبت نام کنن، به صورت رایگان ثبت نام میکنن و خیلی از نیازاشون رو برطرف میکنن. ولی خب نیازهای اساسی رو واقعا نیاز به یک پدر رو نمیتونن تامین کنن. در من هیچ جا گربه نمیبینم. برای شما چه معنایی دارد؟ چجوری بگم بهتون؟ حالا مردم مناطق لرنشین، حالا من کل ایران رو نمیگم ولی خب مردم مناطق لرنشین از گربه خوششون نمیاد و بیشتر سگ دوست دارن، چون سگا هم از خونه محافظت میکنه و هم از جله و رمشون. و گربه رو فکر میکنن نحسه، یک موجود بدشانسی در نظر میگیرن که بدشانسی به بار میاره. نشته امران: آقایان شما ودکا میخورند یا الکل؟ من میبینم که شما یک قانون خشک دارید: عروسی بدون مشروب، ملاقات با دوستان بدون نوشیدن الکل. حالا نوشیدن الکل داخل ایران ممنوع هستش، ولی خب این ممنوع نیست که داخل مراسمات عروسی یا موقع ملاقات با دوستان
از الکل استفاده نکنن. استفاده میکنن ولی خب اونا رو به نمایش نمیگذارن. آیا ایران جزو کشورهایی است که بیشترین نفت را دارد؟ بله، یکی از بزرگترین کشورهایی هستش که بیشترین ذخایر نفت رو داره. در هر کجای ایران نفت وجود داره. حتی در منطقه دودرا که گفتم بهتون نفت وجود داره، در منطقه سردشت نفت وجود داره. استانهای لب دریا که همهشون نفت وجود دارن. ولی خب کسی نیست که به اونا رسیدگی کنه. چرا اینقدر چای میخورید؟ چون چای رو واقعا دوست داریم و بیشتر مردم ایران از قهوه بدشون میاد، قهوه رو دوست ندارن. یه جورایی به خودشون تلقین میکنن که بعد از خوردن چای حال بهتری پیدا میکنن و اون سردرد رو از بین میبره. خب درباره تهیه نان برکوب سوال پرسیدیم. خب برکوب ابتدا گندم ها رو وارد آسیاب میکنن و نسبت به آردهای که با اونا نان معمولی درست میکنن داخل نانوایی درشت‌تر هستن آرداشون و اونا رو شب با آب سرد خمیر میکنن، تبدیل به خمیر میکنن و تا فردا صبح یا داخل یخچال میذارن یا هم بیرون یخچال، طوری که چیزی واردش نشه. حالا بعد از اون وسیله‌های خاص خودشو دارن که انشالله در ویدیوهای بعدی حتما طرز تهیه‌شو بهتون میگم. من خودم زیاد بلد نیستم. میدونم میخواستم چیزی بگم ولی خب نگم بهتر. امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، موفق و پیروزی داشته باشین. واقعا دوستتون دارم و خدا نگهدار.